خب سلام بچه‌ها، خسته نباشید. این بار میخوایم سوال 150 کانال که دیروز گذاشتم رو براتون حل کنیم. سوال ترکیبی است از مفاهیم ساده در معادله درجه 2 با بیشتر با آنالیز ترکیبی. خب همونجور که می‌بینید گفته که یکی از ریشه های این معادله منفی 2c تقسیم بر a هست و معادله هم اون بالا داریم که هست ax2 منهای bx منهای 2c و میدونیم که a و b و c همشون اعداد طبیعی بین 1 تا 9 هستن. خب اگر منفی 2c تقسیم بر a رو اینجا جایگزین کنیم داخل معادله و یه ساده سازی انجام بدیم و مخرج مشترک بگیریم، به این نتیجه میرسیم که این کسر، این که اینجا من نوشتم، این باید صفر بشه. اون وقت از این میشه نتیجه گرفت که اگر که از همینجا، چون که a غیر صفره، ما میتونیم و همینجور هم c چون غیر صفره میتونیم راحت از این یه تجزیه کنیم این صورت رو و صورت رو مساوی با صفر قرار بدیم. اگه صورت رو مساوی با صفر قرار بدیم به این صورت در میاد که اگه از 2c فاکتور بگیریم میشه 2c به اضافه b منفی a میشه صفر، یا 2c صفره یا a. که اگر 2c صفر باشه این یه تناقضه. چرا؟ چون که گفتیم که a و b و c اعداد طبیعی هستن بین 1 تا 9، پس c نمیتونه صفر باشه. میمونه یه حالتی که داخل پرانتز صفر باشه که یعنی a منهای b مساوی است با 2c. خب این یعنی چی؟ فرض کنید که اختلاف دو تا عدد طبیعی الان اینجا a منهای b شده 2c. یه عدد 2c که چون c طبیعیه یه عدد زوج. وقتی که اختلاف دو تا عدد طبیعی زوج شده یعنی این که هم یا a و b هر دوتاشون خودشون زوجن یا a و b هر دوتاشون فردن. خب پس اگر که a و b هر دوتا فرد باشن یا a و b هر دوتا زوج باشن اختلافشون میشه یه عدد زوج. اعداد ما میدونیم که a و b عضوی از مجموعه 1 2 تا 9 هستن. خب پس اگر بیایم که الان میتونیم این کار کنیم، میتونیم بگیم که a و b عضوی از 2 4 6 8 باشن، یا اینکه a و b عضوی باشن از 1 3 5 7 9. توجه کنید a و b نمیتونن با هم دیگه برابر باشن. چرا نمیتونن برابر باشن؟ اگر برابر باشن دوباره این که اینجاست این عبارت صفر میشه و نتیجه میشه c صفره که این تناقضه. حالت اول میخوایم دو تا از همین 4 تا عدد انتخاب کنیم که میشه انتخاب 2 از 4 و برای حالت دوم که از بین فردا انتخاب کنیم میشه انتخاب 2 از 5 و جواب مسئله میشه انتخاب 2 از 5 به اضافه انتخاب 2 از 4 که مساوی است با 10 به اضافه 6 یعنی همون 16. جواب آخر.